ریزش بیت کوین تا کجا ادامه داره؟ بریم شرایطش رو روی چارت با هم دیگه بررسی کنیم. با من همراه باشید. درود بر شما دوستان، رامین هستم، تحلیلگر بازارهای مالی به سبک پرایس اکشن پیشرفته و RTM. امروز در خدمتتون هستم با تحلیل و آپدیت بیت کوین و روند بازار. بریم شرایطشون رو کامل با هم بررسی کنیم، هم خود بیت کوین و طبق روالمون شاخص ها رو. ابتدا از خود شاخص ها شروع می‌کنیم، ببینیم چه شرایطی دارن و بعد بریم سراغ خود بیت کوین. خب اول میریم سراغ شاخص توتال، کل سرمایه‌ای که داخل در واقع کریپتو هست، حالا چه به صورت آلت کوین ها، چه به صورت بیت کوین و چه به صورت استیبل کوین ها. مجموع این سه تا و کل سرمایه‌ای که در واقع توی کریپتو هست. خب من راجع به کلیات چارت توتال صحبت نمی‌کنم چون راجع به اینا تو ویدیوهای قبلی صحبت کردیم، مثلا اهمیتی هم الان گذشته‌ش و اینا دیگه خیلی برامون نداره. ما می‌خوایم بیشتر یک بررسی هفتگی با هم داشته باشیم، چون توی آخرین ویدیویی که داشتیم حدوداً فکر می‌کنم 3-4 ماه پیش بود راجع به بیت کوین، ما دو تا سناریو رو دیدیم. سناریویی که اگر چه اتفاقی بیفته صعودی خواهد بود و اگر چه اتفاقی بیفته نزولی خواهد بود. خب تا همین چند روز پیش اون سناریوی صعودی سر جاش بود و انتظار صعود رو ازش داشتیم، ولی با اتفاق افتادن اون عدد تقریبا، حالا من فکر کنم هولوش محدودای 60000 بود که با شکستن اون ما دیگه روند نزولیمون عملا شروع شد و وارد سناریوی نزولی شدیم و در واقع روند اصلیمون مشخص شد و در واقع انتظاری که داشتیم بالاخره تکلیفش باهاش مشخص شد. خب توی توتال ما این قسمت انتهایی یک بیسی رو توی تایم فریم هفتگی ایجاد کردیم، یک پامپ و رشدی ازش داشتیم، یعنی در واقع یک سرمایه وارد کریپتو شده و یک رشد خوبی داشته و تا سقف 2 تقریبا 73 تریلیون دلار هم رشد رو داشته و در حال نزول و کاهش هست این اتفاق. و خب اینجا به صورت اسپاکی و یک مومنتوم خیلی خوب رشد داشته. بعد از اون یک درایوی زد، یک اصلاحی کرد، بعد از اون یک سود نسبی داشت و دوباره اصلاح بعدی که خیلی چارتش هم شبیه به چارت خود بیت کوین هست و الان رسیده به یک سطحی، یعنی در واقع دیروز پریروز رسید به 1.92 تریلیون دلار رسید و باید ببینیم که از اینجا به بعد چه اتفاقی باید قراره براش بیفته و بعد از اون چه مسئله قراره طی بکنه. خب ما می‌بینیم که هر وقت از سطح بیس یک خروج خوبی رو داشتیم که به صورت اسپایکی هست، بعد از اون معمولا به صورت تری درایو و فشرده اصلاح می‌کنیم و به سطح بیس میرسیم و بعد از اون یک رشد بزرگتری رو داریم. یعنی این شکلی که الان اتفاق افتاده، درایو 1، درایو 2 هم اتفاق افتاد، یک درایو 3 باید رخ بده و بعد از اون که کامل شد اصلاحش باید بره به سمت یک رشد که سقف قبلی خودش یعنی ATHش هم رد بکنه و 3 تریلیون دلار که ATH در واقع توتال بود رد بشه و سرمایه بیشتری وارد کریپتو بشه. خب من این رو پاک میکنم، یه تایم کم میکنم. اگر بریم تایم فریم هفتگی ببینید این اتفاق افتاده، این درایو کلا 1 هست، این درایو 2 هم اتفاق افتاد، قله 1 و درش، قله 2 و درش و الان باید بریم به سمت حدود 2.32 تریلیون دلار. این از اینجا شروع کرده رشدش رو بره به این سطح، این خط زرد رنگ و اینجا شروع کنه به اصلاح و درایو 3 مون قلهش و بعد هم درش تکمیل بشه برسه به این سطح و از اینجا در واقع رشد اصلی شروع بشه، سرمایه بسیار سنگینی میتونه وارد کریپتو بشه. خب پس تکلیفمون توی توتال کل مشخص هست که فعلا یک صعود نسبی داریم که صعود کمی هم نیست و میتونه رشد خیلی خوبی رو توی حالا بیت کوین، آلت کوین ها یا هر چیز دیگه داشته باشه که میریم جلوتا بررسی میکنیم ببینیم تو کدوم بیشتر رشد خواهیم داشت. بریم سراغ شاخص بعدی، شاخص توتال 2 هست که بیت کوین اینجا حذف میشه. برم دوباره تایم فریم هفتگی، یک چارتی بسیار شبیه به همون توتال کل داره. این هم اتفاقی که براش افتاده یک پامپیو داشته، درایو 1، درایو 2 و این هم باید براش این اتفاق بیفته، یعنی درایو 3 کاملا رخ بده، برسونه خودش رو به سطح 1 تریلیون دلار و از اینجا سقوط و ریزش تا 755 بیلیون دلار و از اونجا دوباره رشد اصلیش شروع بشه که اینجا هم سرمایه سنگینی رو میتونه وارد در واقع آلت کوین ها و اتریوم با هم، چون توتال 2 هست و اتریوم هم داخلش هست، شاملش میشه. خب پس این هم چارتی شبیه به اون. پس این هم میگه یک صعود نسبی داریم، بعد یک ریزش بزرگتر نسبت به تقریبا اندازه همین ریزش که اخیراً تجربه کردیم و بعد از اون یک رشد خیلی غول پیکر توی کریپتو میتونیم داشته باشیم.
بریم سراغ توتال 3 که دیگه در واقع بیت کوین و اتریوم هم حذف میشه و ببینیم اینجا چه اتفاقی میفته. اینجا یه خود چارت جمع و جورتر هست، یعنی به سطح بیس تقریبا با 2 درایو نزدیک شده و رشدی که یعنی ریزش بزرگتری داشتیم تو آلت کوین. خب اینو هممون هم شاهد بودیم که اخیراً ریزش زیادی داشتیم، به خاطر همین ریزش اینجا بزرگتر از توتال در واقع 2 و توتال اصلی هست و از اینجا ما باید یک رشد داشته باشیم تا 650 و از اونجا یک ریزش تا سطح بیسش. پس صعود بزرگتری یا ما توی آلت کوین ها انتظار داریم که رخ بده فعلا، یعنی یک رشد جذابی تو خیلی از آلت کوین ها خواهیم داشت و بعد از اون اصلاح و بعد دیگه یک بولران اصلی میتونه توی آلت کوین ها رخ بده. خب بریم سراغ شاخص بعدی. پس این هم شبیه به همونه، ببینید سه تا توتال ها عین هم بودن، یک پامپیو داشتیم، یک اسپایکیو داشتیم، تیری درایو انتظار داریم اصلاح بکنه و بعد از اون یک رشد بسیار بزرگتری و که میتونه حداقل 2 برابر این در واقع اسپایک باشه، این سطح باشه، اتفاق بیفته. خب البته حداقلش، چون بعداً بیشتر از این خواهد بود، بخاطر اینکه این گذشته رو ما داریم که حالا با فیبو میتونیم اون سطوح رو در بیاریم که اینو تو بیت کوین انجام میدیم دیگه. اینجا خیلی عدداش مهم برامون نیست. بریم ببینیم دامیننس بیت کوین در چه وضعیه. چون اگه خاطرتون باشه توی اصلاحش بودیم دیگه، یعنی گفتیم به سقفش رسیده. این بیسی بود که دامیننس بیت کوین توی تایم فریم هفتگی ایجاد کرده بود. ما به گذشتهش خیلی کاری نداریم. این قسمت رو کردیم به یک اس آر و یک سطح مهمی رسیدیم و که به صورت سی پی یو فشرده هم رفته بالا و باید به صورت نسبتا مومنتوم زیاد ریزش بکنه. حالا میتونه این هم با فشردگی ریزش بکنه، اینش خیلی برامون الان اهمیتی نداره. مهم اینه که دامیننس بیت کوین با کم کم ریزش پیدا بکنه و شروع هم کرده. از همینجا سطح 57% رو که تاچ کرده شروع کرده به ریزش. فعلا اینجا یه خود درگیر بود. یه تایم کم میکنم چون نکته اینجا داریم، این خیلی مهمه. این سطح 53% چون سطح مهمی هم بود، یک اس آر مهمی، این گلف شد، یک سود نسبی کرد که یادتون باشه 2 تا ریزش شدید توی آلت کوین ها به وجود اومد و خیلی ها اصلا لیکوید کرد، اونایی که استاپ متاسفانه اکثرا هم ندارن و بعد اصلاح خودش رو شروع کرده، باز یک سود نسبی و بعد از اون دوباره این ریزش رو خواهد کرد و بعد هم که یک پول بک این خط روند رو، یعنی اگه کلاسیک هم نگاه کنیم این اتفاق میتونه براش بیفته. من اینو اصلاحش کنم، این ریزش رو داشته باشیم که حالا مراحل بقیه‌اش رو فعلا کاری نداریم. مهم اینه که در حال ریزش هست و اصلاحش در کل شروع شده، چون اینجا هم تسویه‌اش رو انجام داده و ما هر وقت این گره تسویه رو انجام میدیم دیگه بعدش حتما باید یک ریورسالی داشته باشیم، یعنی اینجا رو ما این تسویه‌اش انجام داده و بعد از اون هم دیگه ریورسال باید اتفاق بیفته. خب پس دامیننس بیت کوین در حال اصلاح هست با اینکه قیمتش، حالا البته فعلا راجع به قیمتش صحبت نمی‌کنم، بریم بعداً تصمیم گیری کنیم که چه اتفاقاتی میتونه بیفته، ولی فعلا اینو مد نظر داشته باشیم که دامیننس بیت کوین در حال نزول هست و این نشون که یه خورده از این پول‌هایی که یعنی صعودی که ما توی توتال ها الان دیدیم داره اتفاق میفته. صعود نسبی داشتیم دیگه توی توتال ها، هر سه توتال صعود نسبی که داریم به سمت آلت کوین ها خواهد بود که خاطرتون باشه توی کانال تلگرامی هم بکنم یه هفته 10 روز پیش بود اعلام کردم، 2 هفته پیش بود که گفتم پول ها از میم کوین ها هم خارج شده تقریبا و بیشتر به سمت آلت کوین ها داریم. البته چند تا میم کوین هستن که رشد دارن که حالا تو کانال تلگرامی راجبش صحبت کردیم و اگر توی کانال تلگرامی هم عضو نیستید اینجا زیرنویس میکنم حتما عضو بشید که این اطلاع رسانی اونجا معمولا داریم راجبش و لینک دسترسی سریعتر به ویدیو هم اونجا خواهید داشت. معمولا نقاط ورود خروج در واقع تحلیلامون هم اونجا یک یادآوری میکنیم که بتونید این استفاده بهتری داشته باشید. بریم سراغ شاخص بعدی. شاخص بعدی شاخص خب USDT دامیننس تتر. ببینیم این براش چه اتفاقی داره میفته. این خیلی جذابه. اینم در واقع از این نظر که خب کاملا برعکس سه تا توتالیه که تا اینجا بررسی کردیم. ببینید یک بیسی رو اینجا ایجاد کرده و یک ریزش اتفاق افتاد. از این قلهش تا این ریزش دقیقاً همون در واقع رشد بیت کوین از محدوده 15000 تا جایی که قله جدید یعنی ATH جدیدی که حدود 70-72 که زد این هست. حالا میخوام یک نتیجه گیری اینجا بکنم. این هم داره به صورت تیری درایو میره خودش رو برسونه به سطح بیسش. میام تایمو کم کنم بریم هفتگی برای اینکه چارت رو بهتر ببینید چون معکوس توتال هست. اینم معکوسش میکنم که شبیه اون ببینید. خب این معکوس شد الان. ببینید اینم همین اتفاق افتاد. دو تا درایو معکوس زده در حال ریزش هست چون معکوس الان رشد میبینیم. میره بالا و از اینجا ریزش میکنه میاد به سطح بیسش میرسه و بعد یک ریزش شدید خواهد داشت.
چون چارت معکوسه صعود داریم میبینیم، یک ریزش شدید خواهد داشت و بعد از اون حالا دیگه فعلا کاری به اون نمیشه. اتفاق دیگه ای میتونه توی کریپتو بیفته که فعلا کاری به طولانی مدت نداریم. الان این قسمت برام مهمه. پس یک ریزش فعلا داره و بعدش درایو 3 تکمیل میشه، این درایو 1 2 و اینم 3 تکمیل میشه میاد اینجا و بعدش ریزش شدید داره و بعد از اون در واقع آلت کوین ها و کریپتو بیت کوین همشون رشدای خوبی خواهند داشت. پس این هم داره میگه که پولی که الان داره وارد کریپتو میشه نسبی یک رشد نسبی خواهد داشت تا حدود 4.70% در واقع USDT ما ریزش خواهیم داشت و بعد از اون برمیگردیم به 6.83 و بعد از اون هم یک ریزش شدید تا 2.82% خواهیم داشت. خب پس این هم خیلی شبیه به توتال هاست. بریم سراغ شاخص بعدی ببینیم دیگه چه شاخصی مونده. اودرز هم ببینیم، آدرز در واقع ببینیم. شاخص آدرز هم البته چارت مرگ یادم رفت چارت رو برگردونم. خب چارت رو برگردونیم سر جاش. آدرز هم که در واقع بجز این بالا هم نوشته در واقع بجز 10 تا آلت کوین اصلی بازار هست، این هم دامیننس اینا رو داره نشون میده. خب به سطح یک بیسی رسیده و فعلا در حال رشد خواهد بود. خب فعلا رشد داره، اینم نکته جذابیه که راجبش باید بدونیم. پس آلت کوین ها الان به جز 10 تای اصلی، چون خیلی هاشون مثل اتریوم و سولانا به سقف رسیدن دیگه، بقیه ولی هنوز نرسیدن. پس یک رشدی توی آلت کوین ها داریم، اینم داره همین نشه. پس همشون دارن میگن یک رشد نسبی فعلا توی آلت کوین ها ما داریم. یه شاخص دیگه هم داریم که در واقع اتریوم به بیت کوینه که اینم بذارید بعداً راجع به کلا آلت سیزن صحبت می‌خوایم بکنیم، اونجا راجبش مفصل‌تر صحبت خواهیم کرد. الان بریم سراغ دیگه خود بیت کوین، ببینیم که بیت کوین چی میگه. یه شاخصی برای متاورسیا داریم که اینا رو توی در واقع یک ویدیو جدا برای آلت سیزن ها ان شاءالله خواهیم داشت که اونجا راجعش مفصل صحبت. خب بریم سراغ خود بیت کوین. بیت کوین هم خیلی شبیه به تو تایم هفتگی. من دیگه راجع به کل چارت بیت کوین که قبلا راجعش خیلی صحبت کردیم که از کجا اومده چی شده و داره کجا میره دیگه، اینا رو همه رو قبلا صحبت کردیم توی ویدیو قبلی، تکرارش نمی‌کنم. فقط ما اینجا بحثمون این بود، اگه خاطرتون باشه توی ویدیو آخرمون این محدوده در واقع این حدوداً 50,000، البته اینم مهم نبود، ما اینجا محدوده تقریبا اینجا برامون مهم بود، یعنی حدود 59 تا 60,000. گفتیم اگه این بشکنه میتونیم ریزش داشته باشیم که البته این گل شد، ولی خب با شادو برگردون. به خاطر همچنان فکر می‌کردیم که میتونه صعود رو داشته باشه و بعد یک ریزشی رو بکنه که حالا اصلاحش رو انجام داده. این هم داره در واقع 3 درایو ایجاد میکنه، یعنی یک اسپایک و یک مومنتوم خیلی خوبی داشته. به این شکل درایو 1 اتفاق افتاد، درایو 2 هم اتفاق افتاد، کامل شد الان اینجا و بعد ما از اینجا باید بریم برای درایو 3 و بعد یک ریزش جذاب توی بیت کوین هم داشته باشیم. پس الان اتفاقی که برای بیت کوین باید بیفته اینه که من یه تایم دیگه کم کنم، ببینیم تایم روزانه. الان خودش رو رسوند به 53,000 و حالا نهایتاً اگر یک اسلاید دیگه میکنه 52,000. کلا این محدوده 52 تا 53 مهمه. از اینجا رشد خودش رو ادامه بده، خودش رو برسونه به محدوده $65,000 و $65,000 ریزش بکنه به همونی که توی ویدیوی قبلی راجبش صحبت کرده بودیم، یعنی محدوده تقریبا 39,000 تا 42,000 خودش رو برسونه به اینجا و از اینجا ما دیگه انتظار یک رشد جذاب یعنی آلت سیزن رو و اصلا بولران اصلی رو دیگه توی کریپتو داشته باشیم که یک رشد خیلی جذابی بکنه بره بالا. دیگه شاخص‌ها هم دیدید همه شاخص‌ها همین شکل رو ایجاد کرده بودن و حتی دامیننس تتر هم همین بود، فقط به صورت معکوس بود که خب باید هم معکوس باشه و رشد خودش رو ادامه میده میره تا من اگر برگردم تا این فرم هفتگی از فیبوناچی هم که کمک بگیریم این مسیر رو من البته قبلا زدم، فقط میخوام اینجا باز ببینید که ما از اینجا این قله 74,000 این محدوده حدوداً 40-42,000 ما تا سطح 786 فیبوناچی و یک فیبوناچی که پاکش رو میکنم الان من زدم، یعنی بین $138,000 و تا $192,000 میتونه بیت کوین رشدش رو بکنه و اینکه حالا بعد از اون اصلاح داره، اصلاح شدید بکنه بیاد مثلا چون پایین‌تر یا کجاها دیگه الان کاری نداریم، ما اونو بعداً راجبش صحبت خواهیم کرد. پس بولران اصلی چیزی دیگه براش باقی نمونده، همون چیزی که حدس می‌زدیم، یعنی توی اواخر 2024 یعنی پاییز خودمون تقریبا شروع بشه و
این رشد رو دیگه از دست ندید. تقریبا به همین اندازه ما رشد خواهیم کرد دیگه. یعنی به صورت کلاسیک هم نگاه کنیم بگیم این لگ رو که حدود فکر میکنم بزنیم چند درصد بود، نزدیک به 370-80% بله 370% بود. این لگ رو ما اینجا خواهیم داشت که این هم همین حدود باید حدود بیت کوین 370% تقریبا رشد رو داشته باشه. با آلت کوین ها که دیگه میدونیم دیگه عملا انفجار خوبی توشون رو خواهد داد. ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که من این خط رو پاک کنم، مسیر رو پاک میکنم، برگردیم تایم فریم روزانه. خب پس ببین بیت کوین هم فعلا یک رشدی داره دیگه و عرض کردم که نسبت به چیزی که توی شاخص ها دیدیم آلت کوین ها هم رشد خوبی خواهند داشت. یعنی این بیت کوین تا اینجا رو برسونه خودش رو به 65000 دلار، پس فعلا سعودیه، توتال ها هم که سعودی بودن، دامیننس تتر نزولی بود که بعدم باشه برعکس اینا خواهد بود. ولی اگه خاطرتون باشه توتال 3 سود بزرگتری داره. بریم توتال 3 رو یه بار دیگه چک کنیم، ببینید اینجا رو توتال 3 سود بزرگتری داره. پس آلت کوین ها الان یه پامپ خیلی خوبی دارن، یه تعدادشون که حالا دونه دونه ویدیوشون رو گذاشتیم قبلا تو کانال تلگرامم که دارم یادآوری میکنم دونه دونه، حالا تا اونجا که خاطرم هست و لیست کردم برای خودم. و بعد یک ریزش بزرگی توی آلت کوین ها خواهیم داشت، بیت کوین هم خواهد ریخت و بقیه شاخص ها که راجعش صحبت کردیم. پس این رو حواستون باشه که بعضی از آلت کوین ها حتی کف قیمتی خودشون رو هم رد خواهند کرد. یعنی که ریزش بزرگه، چون همین الان خیلی از آلت کوین ها رشد خاصی نکردن، یک رشد جزئی میکنن و بعد بعضیشون هم رشد خوبی خواهند کرد. ولی اینو در نظر داشته باشید که بعضی از آلت کوین ها کف قیمتی هم رد خواهند کرد. پس بیت کوین به 65000 رسید و سایر شاخص‌ها که راجعش صحبت کردیم، سیو سود دیگه یادتون نره، خروج رو داشته باشید. الان هم فرصت بسیار جذابی برای یک سبد کوتاه مدت 1-2 ماهه. دوستانی که سبد گرفته بودن از من که خب دارن استفادهشون میکنن و بقیه دوستان اگه خواستن پیغام بدم به آیدی تلگرام من راجع به سبدها و شرایط در واقع چیدمان و طراحی سبد براشون صحبت خواهیم کرد. و الان از این فرصت استفاده کنید. بعد یک سیل شورت جذاب داریم که دوستانی که فیوچرز کار میکنن که دیگه خیلی خوب میتونن از این هم استفاده بکنن. ریزش رو خواهیم داشت تا محدوده 39 40 41. این محدوده بزرگ که الان لیبل قیمت هم خواهیم داشت. این رو میخواستم بگم که توی دامیننس تتر فراموش کردم. بذاری من اینو ببندم، اینجا بیام هفتگی. این سایز رو داشتید دیگه، همون 374 درصد لگ اول. ما اینجا توی دامیننس تتر که معکوس میبینیم این لگ ریزشی بود که همون صعود 15000 تا 74000 بیت کوین بود. اینجا هم که یک سقوط دیگه داره دامیننس تتر برابر با همین لگ، پس همون لگ 370% تو بیت کوین یعنی تا محدوده هولوش 190000 رو میتونه رشد رو داشته باشه که اینم داره همین رو به ما نشون میده که حالا از اینجا به بعدش چه خواهد شد فعلا بمونه، چون زمان بره، فعلا نمیخوایم راجع به اونها صحبت بکنیم. و فعلا اینو مرتب تون با هم هر 3-4 ماه یه بار 2 ماه یه بار بس به شرایط بازار با هم آپدیت خواهیم کرد. خب برگردیم توی دوباره خود بیت کوین. من برمیگردم تایم فریم روزانه، بریم برای در واقع قیمت گذاری هم داشته باشیم. یک مروری پس داشته باشیم که از اینجا یک، حالا اگر اصلاح هم کرد از کردم تا 52 نهایتا اصلاح کنه، ولی در صورت اینجا دیگه 52 53 سعوده، سعود تا 65000 دلار رو ما داریم. من قبل از اینکه بریم سراغ قیمت گذاری ممنون میشم تا اینجا ویدیو اگه براتون مفید بود حتما لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب بفرمایید، زنگوله رو فعال بکنید که از ویدیو آینده‌مون با خبر بشید. و همینطور دوستانم هم که تمایل دارن توی کلاس‌های پرایس اکشن پیشرفته واقعیتیم که هر دو سبک مکمل هم هست شرکت بکنن، با ایده تلگرام بنده پیغام بدن که تو دیسکریپشن ویدیو هست. با هم راجع به شرایط کلاس هم با هم صحبت خواهیم کرد. بریم سراغ قیمت گذاری ارز خود بیت کوین. خب سطح بیسی که انتظار داریم بهش در آینده نزدیک دیگه چیزی بهش نمونده برسیم، محدوده ارز کردم حدوداً 42000 تا در واقع 38450 تا 42600 حدوداً محدوده‌ای که انتظار داریم بهش برسیم. این محدوده هم که الان هستیم عرض کردم دیگه 52 50 هست که این دیگه لیبل نمیخواد، ولی این رو چون پای محدوده دقیقی براش مشخص کنیم، محدوده 65000 یک محدوده من اینجا کشیدم، این محدوده مهمیه چون از اینجا اصلاح خواهیم کرد.
محدوده 65846 تا 66557 اصلاح ما خواهد بود تا این محدوده‌ای که مشخص کردیم. و البته این به صورت یکسره نخواهد بود، اینم مد نظر داشته باشید که اینجا هم باز یک درگیری خواهد داشت و بعد ولی مهم نیست، در کل اینجا تسویه خواهد کرد، تو محدوده 46000 تسویه خواهد کرد، زمانبر اون تسویهش ولی در صورت این اتفاق میفته و ریزش میکنه به سطح 42000 و بعد هم دیگه تا تارگت های جدیدش که 138000 و 192000 میتونه رشد رو داشته باشه. پس فرصت رو برای آلت کوین ها جذابه، بیت کوین صعود موقت، دامیننسش ولی ریزشی، پس پول ها داره میره به سمت آلت کوین. شاخص که داشت همین رو نشون میداد. نتیجه گیری کلی فرصت رو استفاده بکنید، این صعود موقت رو از آلت کوین ها بگیرید و یک سبد جذاب داشته باشید.